سکانس اول یه گروه از بچه‌ها دارن بازی میکنن. کشوری که توش هستیم سودانه. کشور توی وضعیت جنگی و داستان توی یه روستایی روایت میشه که هنوز منطقه امنه. کاراکتر اصلی داستان ما اسمش آگوه. آگو یه بدنه تلویزیون برداشته و اسمشو گذاشته تلویزیون خیالی. حالا میخواد ببره بفروشتش. یارو میگه این آشغال چیه؟ آخه به چه درد کی میخوره این؟ بردار ببر بابا، بردار ببر. ولی سربازی که مسئول محافظت از روستاست با ایده آگو حال میکنه و میخرتش. آگو یه پسر خوبه توی یه خانواده خوب. 2 تا برادر داره و یه خواهر کوچیک‌تر. آگو کنار پدر مادرش، کنار خواهر و برادرش یه زندگی خوبو داره سپری میکنه. شغل پدر آگو معلم روستا بوده. البته الان دیگه برای روستا مدرسه‌ای نمونده. الان پدر آگو زمین آب ازیادیشو کرده یه مقر واسه جنگ زده ها تا اونجا براشون یه سرپناه بسازه. آگو 2 تا داداشاش تلکه بگیرن. کلا همه چیو نزدیک به پول میکنن. یه نمونهش هم همون تلویزیون. الان هم یه شاخه درختو قطع کردن انداختن وسط جاده. هر ماشینی که میخواد رد بشه میگه ما اینجا داریم زحمت میکشیم، یه پولی بده جابجاش کنیم. روستا یه پیرزن دیوونه داره. به آگو داداشش میگه من شما رو میشناسم، شما بچهای همون دزدید. اون زمینایی که داره باش قیافه میگیره مال منه، باباتون ازم دزدیده. شب آگو و خانواده‌اش نشستن دور هم شام میخورن که بابای آگو متوجه یه چیزی میشه. اون تلویزیون خیالی که فروخت به سرباز جعبه تلویزیون خودشون بوده. چون وزنش زیاد بوده نمیتونسته ببره بیرون، صرفاً جعبهشو برداشته و تبدیل کرده به پول. فردا صبح رادیو داره اخبار جنگو اعلام میکنه. بین شورشی‌ها و ارتش دولت موقت درگیری‌ها شدت گرفته. دامنه درگیری‌ها هم گسترده‌تر شده. میدون نبرد داره هر روز به روستای آگو و خانواده‌اش نزدیکتر میشه. حالا آگو اینجا چیکار کنه خوبه؟ باب جونشو ایسکا میکنه. ارتش دولت موقت اومده تا هشدار شورشی‌ها رو به مردم روستا بده. مردم روستا میگن اینجا خونه ماست، زمینای پدریمونه. زن و بچه‌ها رو میفرستیم پایتخت تا در امان باشن. مردم وای میستن و مقاومت میکنن. پدر آگو میخواد بمونه اما مادرش نگرانه. با 3 تا بچه کوچیک جنگ زده شدن، آواره شدن خیلی سخته. فردا صبح روستا قیامته. همه دنبال ماشین میگردن تا بتونن فرار کنن سمت پایتخت. پدر آگو با دربدری یه ماشین گیر میاره، اما طرف میگه جا واسه پسره ندارم، اما اون 3 تای دیگر رو میتونم ببرم. پدر آگو اصرار میکنه اما خب بیفایده است. برای همین مجبور میشن آگو رو هم پیش خودشون نگه دارن. به مادر آگو میگه مواظب خودت باش، خیلی زود میام و پیداتون میکنم. الان آگو، برادر بزرگترش، پدرش با پدر بزرگش موندن توی روستا. شورشی‌ها هم رسیدن و با ارتش درگیر شدن. از وسط تیر و گلوله ها فرار میکنن و میرن توی یه خونه. اونجا پناه میگیرن تا یکم اوضاع آرومتر بشه. بیرون بین ارتش و شورشی‌ها درگیری بالا گرفته. نیروهای ارتش شورشی‌ها رو مجبور به عقب نشینی میکنن. جایی که آگو و پدرش هم هست لو رفته. سربازای ارتش حمله میکنن سمتشون. به محض اینکه در باز میشه یه سری‌ها رو همون اول میکشن. ما بقیه رو هم جمعشون میکنن. سربازا میگن شما با شورشی‌ها کار میکنید مگه نه؟ پدر آگو میگه ما همه مال همین روستاییم. وایسادیم تا از خونمون دفاع کنیم. اون پیرزن دیوونه بود گیرش آوردن. سرباز میگه شما مال همین جای دیگه درسته؟ پس این پیرزنه باید بشناستتون. پیرزنه میگه من نمیدونم اینا کیان. اینا با شورشیان بابا، بکشید بره. پدر آگو میگه بابا این دیوونه است. 2 تا سوال بپرسی خودت میفهمی ولی بیفایده است. توی شلوغ پلوغیا آگو و داداشش فرار میکنن اما ما بقیه مردای روستا رو همونجا اعدام میکنن. اگه تا اینجا ویدیو رو حال کردی حتما سابسکرایب کن و ویدیو رو هم لایک کن. مرسی. سربازا متوجه آگو و داداشش میشن، تیراندازی میکنن و برادر آگو هم همونجا کشته میشه. آگو بدون هدف شروع میکنه دویدن تا شاید یه جای امن پیدا بکنه. چند روزی میگذره. آگو بدون آب و غذا وسط جنگل گرفتار شده تا اینکه یه روز یه پسره رو میبینه. میره سمت همون بلندی که دیدتش تا شاید پیداش بکنه که یهویی یه گله آدم میرزن سر آگو. اینا ارتش نیروهای دفاع بومیان. به خودشون میگن NDF. آگو رو گیر انداخته. فکر میکنن یا باید جاسوس شورشی‌ها باشه یا با ارتش دولت موقت کار بکنه. همین موقع فرماندهشون سر میرسه. بهش میگن کماندات. همون معنای ژنرال یا فرمانده رو میده. میگه اینو کی پیداش کرده؟ یه بچه توی ارتش هست به نام استرایکر. میگه من. کماندات میپرسه تعریف کن ببینم اینجا چیکار میکنی بچه؟ آگو میگه پدر من کشته شده. من و داداشم هم داشتیم فرار میکردیم که اونا با گلوله زدنش. کماندات میگه خوبه، پس یه دلیل واسه زنده موندن داری مگه نه؟ دوست داری انتقامشون رو بگیری؟ کماندات میگه این پسر با همون میاد. یه جعبه مهمات میذارن سرش و راه میافتن سمت کمپ. تعداد نیروها خیلی زیاده. هم گوش به فرماندهشون. آگو رو میسپارن دست یکی از نیروها تا بهش آموزش بده تا تبدیل بشه به یه مبارز. تایم نهار که میرسه به همه غذا میدن به جز آگو. آگو میگه من چی؟ من 3 روزه که غذا نخوردم. اونم میگه زمانی که به درد بخور بشی غذا هم میخوری. همون پسری که آگو رو پیدا کرده بود استرایکر فرمانده صداش میزنه تا بره توی اتاقش. آموزش آگو شروع شده. کلاسای عقیدتی سیاسی دارن. تو آی سی یا معاون کسی که براشون تعریف میکنه و توضیح میده. میگه یه سریا دارن ثروت ما، زندگی و آیندهمون رو میبرن. همشو دارن غارت میکنن. چیزی که ما میخوایم آزادیه، چیزی که ما میخوایم استقلال خودمونه. براش همه کارم میکنیم. کشته میشیم و میکشیم. بعد از تموم شدن آموزش مراسم خاص برگزار میکنن و الان دیگه آگو جزئی از NDF. اولین عملیاتی هم که آگو تو شرکت میکنه پاتک زدن به یه گروه مسلحه. یه گروه وابسته به دولت موقت. میزنن و همه رو قلقم میکنن بدون هیچ دردسری. یه نفر رو ولی زنده گیر میارن.
میارن. طرف آوردن پیش کماندات. اونم آگو رو صدا میزنه و یه قمه میده دستش تا طرفو بکشه. بهش میگه این راهشه پسر، بزن بکشش. اینا همون کسایین که خانواده‌ت ازت گرفتن. طرف التماس میکنه، میگه من یه مهندس ساده‌ام، اومده بودم برای بازسازی ولی بیفایده است. آگو دو به شکه. قمه رو میزنه توی سر طرفم و کارو تموم نمیکنه. کسی که ضربه آخر رو میزنه استرایکره. دیگه ضربه زدن و کشتن آدم واسه آگو به سختی اولش نیست. بعد از تموم شدن کماندات یه اسلحه میده به آگو، میگه حالا دیگه آماده‌ای واسه انتقام. همه چیز نیروها رو غارت کردن. استرایکر لباس یکی از کشته ها رو میشوره و میده به آگو تا بپوشتش. آگو سعی میکنه با استرایکر حرف بزنه و بهش نزدیک بشه، اما استرایکر فقط با اشاره و سر جواب میده، هیچ حرفی نمیزنه. شب یه زن اومده توی کمپ سربازا، خبر آورده که شورشیا حمله کردن به روستاشون، اومده تا از NDF کمک بگیره. همین کارو هم میکنن. توایسی میره برای گرفتن پل ورودی روستا ولی زمینگیر میشه. اما مسئله اینه که مشکلی وجود نداره. نیروهای NDF حمله میکنن سمت شورشیا. فرمانده و کل افرادش شروع میکنن قلقم کردنشون. آگو هم بدون کمترین ترسی اسلحه به دست توی خط اول وایساده. بعد از تموم شدن عملیات شب فرمانده به جای استراکر به آگو میگه که بره توی اتاقش. کماندات میگه میدونی یه رهبر ساخته نمیشه، به دنیا میاد. یه سری آدما هستن که ذاتشون رهبر بودنه، یه سریای دیگه هم ذاتشون پیرو بودن. تو منو یاد خودم میندازی آگو، تو یه رهبر بزرگ میشی. حالا بیا باهات کار دارم. آگو رو میبره توی اتاق خوابش. یه سبک نشه کردن بین مبارزا، سوزوندن باروت گلوله ها و اسنیف کردنشه. اینجا کات آگو به هم ریخته از اتاق فرمانده میاد بیرون. آگو به خاطر اتفاقی که افتاده افسرده و گوشگیر و کم حرف شده. یکی از سربازا بهش میگه بیا اینجا، من میدونم برات باید چیکار بکنم. کنار ابروشو شکاف میده و یه ماده مخدر رو میماله روی زخمش. نوبت عملیات بعدی و روستای بعدی رسیده، اما این بار داستان متفاوته. کماندات میگه به هیچ کس رحم نکنید. مردم این روستا همشون با شورشیا کار میکنن. کسی که دوست دشمن ماست از خود دشمنمون هم بدتره. موقع حرکت ارتش به سمت روستا ماشینای UN رو میبینیم که از بغلشون رد میشن. آگو به خاطر موادی که زده های بیرحم زن و بچه هر کسی که ببینه رو میکشه، مثل مابقی. بعد از کشتن مردم روستا میرن توی خونه ها و هر چی که میبینن رو خراب میکنن. توی یه خونه یه مادر بچه رو پیدا میکنن. آگو اول فکر میکنه طرف مادرشه، تاثیر همون موادی که زده. استرایکر بچه زنو جدا میکنه و روی زمین میکشتش و از اتاق میبره بیرون. آگو هم که مخش رد داده میگه تو مامان من نیستی، تو جادوگری. میره سمت استرایکر رو با هم بچه طرفو میکشن. بعدش هم میره سر وقت خود زنو خلاصش میکنه. همون موقع فرمانده نشسته مشغول زجرکش کردن دو نفر که یه نامه میاد از طرف فرمانده ارشد، اسمش گودبلاده. فرمانده ارشد دستور داده که کماندوز بره سمت مقر اصلی، انگاری که باید یه سری چیزا رو توضیح بده. روستا رو ترکوندن، همه رو هم کشتن. فرمانده دستور میده که جمع کنید بریم، همه کسایی که موندن هم بکشید به جز یکی دو نفر، بفرستیدشون سمت شمال تا برن سراغ مابقی روستاها، برن و خبر اومدن ما رو بهشون بدن. آگا و استرایکر هم از این به بعد تو تیم با منن، با ماشین من میان. بعد از رسیدن به مقر معاون میاد استقبالشون، میرن دفتر و معاون میگه همینجا منتظر بشینید تا بعد. یه خارجی آسیایی هم توی سالن انتظار هست. بعد از چند دقیقه معاون میاد دنبال خارجیه. فرمانده و تیمش الاف میمونن تا خود شب. کماندات دیگه شاکی شده، میگه لامصب کو پس این یارو. معاون میگه آروم، ناراحت نباشید، همه چیز طبق برنامه است. میبرتشون توی یه اتاق تا شب اونجا استراحت کنن. صبح زود کماندات و گودبلاد با هم دیدار میکنن. فرمانده میگه شما برید یه چیزی بخورید، ما اینجا یه خورده با هم حرف داریم. ولی گودبلاد میگه که تو آیسی تو بمون، کاریت دارم. گودبلاد میگه اول از همه میخوام ازت تشکر کنم، تا اینجا فوق العاده بودی. یه ارتقا هم برات دارم، از این به بعد میشی معاون امنیتی. عالیه نه؟ تو آیسی از این به بعد تو فرمانده گردانی. تو آیسی هم پاچه خارطور میاد تشکر کنه که فرمانده یه تشر بهش میزنه و از اتاق میندازتش بیرون. کماندات میگه جریان چیه؟ بیشتر خلأ عنوان منه تا ترقی. نکنه از حرفام ناراحت شدید. اشتباه میگم؟ وقتی همه چیز داره خوب پیش میره چرا نباید بریم پایتختو بگیریم و این جنگ مسخره رو تمامش بکنیم؟ مشکلش کجاست؟ گودبلاد میگه شرایط فرق کرده. الان دنیا توجهش به جنگ ما جلب شده. نیروهای سازمان ملل رو ندیدی؟ همه جا هستن. بهترین کار ادامه دار کردن این جنگه. بذار دنیا ما رو بشناسه. اما فرمانده این چیزی نیست که میخواسته. برای همین هم شاکی و قبول نمیکنه. گودبلاد میگه احساس میکنم یه خورده حد و حدود تو فراموش کردی فرمانده. تو فقط دستور میگیری و انجامش میدی. تو سرباز مایی. همین. فرمانده که چاره‌ای نداره قبول میکنه، ولی میگه یه درخواست دارم، اینکه امشب و کنار نیروهام بمونم. شب کماندات نیروها رو جمع میکنه و میبره یه جایی که خیلی خوب نیست. یه زن اونجاست که فرمانده بهش میگه مامان، همون نقش خاله رو بازی میکنه. میگه این رفیقم تو آیسیه، قرار فرمانده بشه، اومدیم با هم جشن بگیریم. بگو ببینم بچه‌هات کجان؟ توایسی با یکی از دخترها میره توی اتاق. آگا میمونه و استرایکر بیرون توی سالن منتظر. استرایکر کم کم خوابش میبره تا اینکه یه صدای گلوله میاد. توایسی تیر خورده. دختری که باهاش بوده میگه به خدا من حواسم نبود، من داشتم با اسلحه‌اش بازی میکردم، همه چیز تصادفی اتفاق افتاد. فرمانده میگه تو زدی رفیق منو کشتی. آگا و استرایکر هم شروع میکنن تیراندازی کردن، هم خاله رو میکشن هم دختره رو. فردا صبح توایسی زخمی و بدحال دراز کشید اما هنوز نمرده. آگا میگه کار اون بود، همه چیز
بیفایده بود آگو. همه کارهایی که کردیم بیفایده بود. آگو میره پیش فرمانده و خبر مرگ توایسیو بهش میده. برای توایسی مراسم میگیرن. اونجاست که فرمانده حرفشو بالاخره میزنه. میگه ما داریم وقتمون رو برای یه مش احمق تلف میکنیم. یه مش احمقی که تشنه قدرتن. الان دیگه وقتشه بریم سراغ قلمرو خودمون. ما باید منطقه خودمون رو داشته باشیم. فردا صبح کل نیروها راه میافتن. توایسی هم میمونه تا خوراکی کرما بشه. این نافرمانی چیزی نیست که به مذاق کسی خوش بیاد. شب وقتی توی جنگل خوابیدن با هلیکوپتر بهشون حمله میشه و چند نفری هم کشته میشن. این وسط استرایکر هم زخمی شده. آگو که میبینه اینجوریه استرایکر رو کول میکنه تا با خودش ببره. بعد از طی کردن کل مسیر وسط جنگل آگو میفهمه که استرایکر به خاطر خونی که از دست داده مرده. چاره‌ای نداره جز اینکه رفیقشو ول کنه و مسیر رو ادامه بده. اینجا کات نگهبان به آگو میگه برو گلوله بیار. تموم کردم. نیروها یه جا رو انتخاب کردن و تونل کشی کردن. الان واسه خودشون یه جبهه درست کردن ولی دیگه مهماتی نمونده. مثل غذایی که تموم شده، مثل پولی که تموم شده. خلاصه اوضاع خیلی خرابه. توایسی جدید میره پیش کماندات و میگه ما می‌خوایم بریم. دلیلی دیگه نداره اینجا بمونیم. چیزی نمونده. فرمانده میگه این حرف توئه، نه بقیه. توایسی میگه الان چند ماه اینجا زمینگیریم. نه پولی برام مونده، نه مهماتی، حتی آب خوردن هم نیست. این حرف من نیست. این حرف همه سربازاست. ما همه می‌خوایم بریم. همه راه میافتن. فرمانده میگه همتون برمیگردید چون چاره‌ای ندارید بدبختا. شما نه کاری بلدید نه کسی رو دارید. به محض اینکه پیداتون هم بکنن به عنوان مجرم جنگی اعدام میشید. توایسی اسلحه رو میگیره سمت فرمانده که بزنتش. فرمانده میگه با همین تفنگی که مهمات نداره می‌خوای منو بکشی احمق. آگو نشونه میگیره سمتش. فرمانده بهش میگه تو هم میخوای بری آگو؟ تو مثل پسرم بودی بیچاره. برو، فرقی نداره. تو هم مثل اینا یه روز برمیگردی. آگو بقیه میزنن بیرون و همون روز هم اسیر نیروهای دولت موقت میشن. آگو با همه اونایی که سن و سال کمتری داشتن و فرستادن توی یه مرکز تا ازشون نگهداری بشه. بچه‌ها دوباره برگشتن به زندگی معمول خودشون. دوباره برگشتن به کارهایی که اقتضای سنشونه، نه جنگیدن و آدم کشتن. اما آگو نه. آگو درگیر سوء مصرف مواد بوده. برای همین هر شب درد خماری رو باید تحمل کنه. بعضی از بچه‌ها هم میخوان برگردن به NDF. میخوان بجنگن چون کاری جز این بلد نیستن. چون این چیزیه که بهش عادت کردن. یه مشاور داره مرکز. مشاور سعی میکنه که شرایط رو برای آگو بهتر کنه. ازش میخواد که حرف بزنه. آگو بهش میگه من نمیتونم چیزی بگم. تو دیدت به من مثل یه بچه کم سن و ساله، اما من مثل بقیه نیستم. کارایی کردم که تعریف کردنش اذیتم میکنه. تو رو هم اذیت میکنه. جدا از اون اگه بگم تو منو مثل یه شیطان میبینی. اما آگو متقاعد میشه به مرور که در مورد خانواده‌اش حرف بزنه. در مورد مادرش، خواهر کوچیک و برادر کوچیکش. اما فکر کردن به اینا باعث میشه که آگو تلاش بکنه برای اینکه دوباره برگرده به زندگی. یه زندگی معمولی. این بود خلاصه فیلم بیتس آف نو نیشن تولید سال 2015. یه فیلم دارک و متاسفانه یه جورایی میشه گفت مستندطور، یعنی واقعیت آفریقا دقیقاً همینه. سالیان ساله که کشورهای مختلف آفریقایی درگیر همین جنگ‌های داخلی ان. نیروهای مسلحی که از بیرون از کشور تامین میشن تا شرایط ناپایدار بکنن. شرایط ناپایداری که به یه سری قدرت‌های خارجی اجازه اینو میده که از منابعشون برداشت بکنن. خیلی عجیبه اینکه بدونید همین الانش هم نزدیک 5-6 تا کشور هستن که مستعمره مستقیم فرانسه. یکی از همین مستعمره‌ها هم نیجر بود که چند وقت پیش فکر می‌کنم نزدیک یه سال پیش بود تلاش کرد مستقل بشه و فرانسه خیلی با این قضیه حال نکرد. نمیدونم چه اتفاقی افتاد در نهایتش. حالا این وسط خیلی از زندگی‌هاشون نابود میشه. یه سری خانواده‌هاشون از دست میدن، مثل آگو. یه سری از بچه‌ها جذب همین گروه‌های شورشی میشن، بازم مثل آگو. یه سری هم توی همین مسیر کشته میشن، مثل استرایکر. اگه بخوام به این فیلم نمره بدم، نمره من 8 و پیشنهاد می‌کنم حتما این فیلمو به طور کامل ببینید. فیلم جذابیه. فیلم بعدی که میخوام بهت معرفی بکنم یه فیلم در مورد آدمکشی که درگیر یه بیماری کشنده تر از خودش میشه، اما از اونجایی که حال نمیکنه ضعیف شدن و ذره ذره از بین رفتن خودش رو ببینه، یه اوردر واسه سر خودش میذاره. اینطوری همکاراش میتونن بکشنش و یه پولی هم کاسب بشن. همه چیز تا اینجا اوکیه، اما متاسفانه جواب آزمایش اشتباهه. حالا کی باید آدمکشا رو راضی کنه که از خیر این پول بگذرن؟ این خلاصه فیلمی که همین الان داره روی صفحه بهت ساجست میشه. پیشنهاد میکنم حتما ببینیش. اگه ویدیو رو دوست داشتی حتما لایکش کن و کانال خودت رو هم سابسکرایب کن. از وقتی که گذاشتی ازت صمیمانه متشکرم. و در پایان بوس بهت. سم سینما خلاصه فیلم های اعلان دار. سم سینما بهترین کانال خلاصه فیلم دنیا.